من باورم بر اینه که آخوندها اگر فرصت پیدا کنن حتما به اسم خدا آدم میکشن، کما اینکه کشتن در ایران و به اسم خدا زندانی میکنن، شلاق میزنن، مصادره میکنن و مردم رو آواره میکنن که نمونش رو به وفور در ایران دیده ایم و میبینیم. مهم اینه که این روحانیون در حاشیه باشن یا بر مسند. اگر در حاشیه باشن با هر پدیده نو مخالفت میکنن، چرا که خودشون بر کهنگی تاریخی چف بستن، و اگر بر مسند باشن میزنن، میکشن، نابود میکنن و اموال مردم رو بالا میکشن. پرسشی اگر... که معذرت میخوام، پرسشی که بود، یکی از در واقع اون پرسش های متعددی که یکی از دوستان فیسبوک کرده بودن این بود که همین نکته‌ای که شما الان اشاره فرمودید، من برای اینکه زود برگردیم سر همون گره خدمتتون عرض می‌کنم این نکته رو، که این دوست عزیز فرموده بودند که از هر صنفی وقتی که به مسائل دینی دخالت می‌شود یا حتی مطلبی نوشته می‌شود، فرض می‌کنم به جامعه شناس درباره مثلا چگونگی نفوذ دین در مثلا فلان قشر جامعه مطلبی می‌نویسه، روحانیون بهش حمله می‌کنه و میگن این حوزه تو نیست و نباید وارد بشی. یا یک نفر میشینه مثلا تفسیر خاصی از قرآن میکنه، میگن این حوزه تو نیست چون تو مجتهد نیستی و نباید وارد بشی، یا تو مفسر قرآن نیستی. چرا؟ سوال این بود که چرا روحانیون رو اگر به عنوان یک صنف شما فرض بفرمایید، تصور میفرمایید آقای نوری‌زاد، روحانی این حق رو داره که دخالت بکنه در همه امور مملکت و کشورداری، از فیزیک و شیمی و غیره گرفته تا علوم سیاسی به طور کلی، ولی دیگران حق ندارن در امور حتی حاشیه‌ای اون صنف نظر بدن؟ حتی آقای فلاحتی یک بی‌تربیتی تاریخیه. یعنی اگر به تاریخ مراجعه کنیم می‌بینیم هماره در طول تاریخ روحانیان شیعه، گرچه روحانیان دیگه هم از همین طیفن، به شدت مشتاق و مروج جهالت مخاطبین خودشون بودن. یه آخون وقتی وارد یک روستا میشه از بیسوادی مردم لذت میبرده. در قدیم حضور یک آدم باسواد در اون روستا موجب رنجش یک آخون میشده، نه اینکه موجب گشایش او. شما هرگز یک فقیه سراغ ندارید که در طول تاریخ مردم رو به باسواد شدن ترغیب و تشویق کرده باشه. آخوندها در یک گرسنگی تاریخی مشتاق این بودن که کل مردم جاهل و نفهم و ببو باشن و اونا درس خونده. اصلا لفظ آخوند آی فلاحتی یعنی این که آقا خونده، از همینجا پا گرفت که در میان خیلی بیسوادان آغاز که درس خونده. ظهور انقلاب 57 در ایران، آخوندهای حاکم یه دفعه مواجه شدن با خیلی باسوادان. با اینا چی میشد کرد؟ راز فراری دادن نخبگان و باسوادان و خانه نشین کردن اونها از همین جا ناشی میشه، در یک بیتربیتی تاریخی. نباید سخنی برتر از سخن و رأی آخوند در میان باشه. علت مخالفت آخوندهای پوسیده در گذشته با مظاهر تجدد مثل مدرسه ها و حمام ها و چراغ برق و بلنگو و دوچرخه و رأی دادن بانوان و وجه پیدا کردن رأی و نظر مردم، از همین واژگونگی آخوندهاست که نشأت میگیره. اما اینکه چرا خودشون دخالت میکنن و دیگران نباید در حوزه اونها دخالت بکنن، من باورم من بر اینه که یک بیتربیتی تاریخی است و اینا نکه مرتب با مردمی جاهل و نفهم و درس نخوانده مواجه بودن و در هر حوزه‌ای اینها بودن که دخالت میکردن و مردم هاج و واج به رأی و نظر اونها نگاه میکردن. این رو به امروز هم آوردن. یک آیت الله 80-90 ساله امروزی، یعنی مطابق اصل فقهی که خوانده، خودش رو صاحب همه چیز مردم، حتی مال و جان و ناموس مردم میدونه، چرا نباید در فیزیک و شیمی دخالت کنه؟ وقتی او خودش رو مالک همه چیز میبینه، داره همه چیز دخالت میکنه.